یوحنا فصل نهم. وقتی از محل میگذشت کور مادرزاد را دید، شاگردانش از او پرسیدند: ای استاد، به علت گناه کی بود که این مرد نابینا به دنیا آمد؟ خود او گناهکار بود یا والدینش؟ عیسی جواب داد: نه از گناه خودش بود و نه از والدینش، بلکه تا در وجود او کارهای خدا آشکار گردد. تا وقت روز است باید کارهای کسی را که مرا فرستاد به انجام برسانیم. وقت شب می آید کسی نمی تواند کار کند. تا وقتی در دنیا هستم نور دنیا هستم. وقتی این را گفت آب دهان به زمین انداخت و با آن گل ساخت و گل را به چشمان کور مالید و به او گفت: برو و در حوض سیلوها خود را بشوی. پس رفت و شست و با چشمان باز برگشت. پس همسایگان و کسانی که او را در وقتی که گدایی میکرد میشناختند گفتند: آیا این همان شخصی نیست که مینشست و گدایی میکرد؟ بعضی گفتند: این همان شخص است. اما دیگران گفتند: نه، این شخص به او شباهت دارد. ولی او خودش گفت: من همان شخص هستم. از او پرسیدند: پس چشمان تو چگونه باز شد؟ او در جواب گفت: شخصی که اسمش عیسی است گل ساخت و به چشمان من مالید و به من گفت که به حوض سیلوها بروم و بشویم. من هم رفتم و خود را شستم و بینا شدم. آنها پرسیدند: آن شخص کجاست؟ جواب داد: نمی دانم. آنها آن مرد را که قبلا نابینا بود نزد پیروان فرقه فریسی بردند، زیرا عیسی در روز سبت گل ساخته و چشمان او را باز کرده بود. در این وقت پیروان فرقه فریسی از او پرسیدند که چگونه بینا شده است. آن مرد به آنان گفت: او روی چشمانم گل مالید و من شستم و حالا می توانم ببینم. عده از فریسیان گفتند: این شخص از جانب خدا نیست، چون قانون روز سبت را رعایت نمی کند. دیگران گفتند: شخص گناهکار چگونه می تواند چون این معجزات بنماید؟ و در میان آنان دو دستگی با وجود آمد. آنها باز هم از آن شخص که نابینا بود پرسیدند: نظر تو درباره آن کسی که میگویی چشمان تو را باز کرد چیست؟ او جواب داد: او یک پیامبر است. ولی یهودیان باور نمی کردند که آن مرد کور بوده و بینایی خود را باز یافته است، تا اینکه والدین او را خواستند. از آنان پرسیدند: آیا این مرد پسر شماست؟ آیا شهادت می دید که کور به دنیا آمده است؟ پس چگونه اکنون می تواند ببیند؟ والدین آن شخص در جواب گفتند: ما می دانیم که او فرزند ما می باشد و نابینا به دنیا آمده است، اما نمی دانیم اکنون چگونه می تواند ببیند یا کی چشمان او را باز کرده است. از خودش بپرسید، او بالغ است و عرف خود را خواهد زد. والدین او چون از یهودیان می ترسیدن این طور جواب دادن، زیرا یهودیان قبلا موافقه کرده بودند که هر کس اقرار کند که عیسی مسیح است او را از کنیسه اخراج نمایند. از این جهت والدین آن مرد گفتند: از خودش بپرسید، او بالغ است. پس برای بار دوم آن مرد را که قبلا کور بود خواسته گفتند: خدا را تمجید کن، ما می دانیم که این شخص گناهکار است. آن مرد جواب داد: این که او گناهکار است یا نه من نمی دانم، فقط یک چیز می دانم که کور بودم و اکنون می بینم. آنها پرسیدند: با تو چی کرد؟ چگونه چشمانی تو را باز نمود؟ جواب داد: من همی حالا به شما گفتم و گوش ندادید، چرا می خواهید دوباره بشنوید؟ آیا شما هم می خواهید شاگرد او شوید؟ پس به او بد و رد گفتند: خودت شاگرد او هستی، ما شاگرد موسی هستیم. ما می دانیم که خدا با موسی سخن گفت، ولی در مورد این شخص ما نمی دانیم که او از کجا آمده است. آن مرد در جواب آنان گفت: چیز عجیب است که شما نمی دانید او از کجا آمده است، در حالی که چشمان مرا باز کرده است. همه می دانیم که خدا دعاهای گناهکاران را نمی شنود، ولی اگر کسی خدا پرست باشد و اراده خدا را به جا آورد، خدا دعاهای او را می شنود. از ابتدای پیدایش عالم شنیده نشده که کسی چشمان کور مادرزاد را باز کرده باشد. اگر این مرد از جانب خدا نیامده بود نمی توانست کاری بکند. با او گفتند:
تو که در گناه متولد شده ای به ما تعلیم می دهی؟ و بعد او را از کنیسه بیرون کشیدند. وقتی عیسی شنید که او را از کنیسه بیرون کردند، او را پیدا کرد و از او پرسید: آیا به پسر انسان ایمان داری؟ آن مرد جواب داد: ای آقا، کیست تا به او ایمان آورم؟ عیسی به او گفت: تو او را دیدی و او همان کسی است که اکنون با تو سخن می گوید. او گفت: خداوندا، ایمان دارم. و در مقابل عیسی سجده کرد. عیسی سپس گفت: من به خاطر داوری به این دنیا آمدم تا کوران بینا و بینایان کور شوند. بعضی از پیروان فرقه فریسی که در اطراف او بودند این سخنان را شنیدند و به او گفتند: آیا مقصدت این است که ما هم کور هستیم؟ عیسی به ایشان گفت: اگر کور می بودید گناه نمی داشتید، اما چون می گویید بینا هستیم، به همین دلیل هنوز در گناه هستید.